به نام خدا با سلام و درود خدمت همه شما بینندگان و شنوندگان خوب شبکه جهانی کلمه. امیدوارم حالتون خوب باشه. تا یک ساعت آینده در خدمت شما خواهیم بود در رابطه با موضوعاتی که در بلوچستان داره اتفاق میفته و اون اعلان جنگ مصطفی مهامی علیه مجموعه بلوچستان. ببینید مجموعه بلوچستان که من میگم یعنی این که وقتی شما فردی رو مورد اتهامات ناروا قرار میدید که این فرد مورد اقبال و قبول عامه جامعه بلوچستان هست، یعنی اعلان جنگ کردید به تمام بلوچستان. امروز شخصیت مولانا عبدالحمید نه در بلوچستان، در کل ایران و در کل دنیا به عنوان یک شخصیت صلحجو و یک شخصیت مصلح معرفی شده و همه مردم بلوچستان و همه مردم ایران و به خصوص حالا به صورت اخصر جامعه اهل سنت ایران به صورت ویژه ایشون رو دوست دارن و به هر حال توهین به ایشون رو به عنوان خط قرمز خودشون میدونن. مصطفی مهامی پریروز در نماز جمعه اومد یک سری صحبت‌هایی کرد که این صحبت‌ها واقعا جای تأسف داره، جای بررسی داره که این حرف‌ها از کجا نشأت میگیره. حرف‌هایی که تمامش فتنه بود، آتش بود و تمامش در برگیرنده یک نوع تنفر، حسادت و کینه سرشاری بود که از دهان ایشون خارج میشد و جو استان رو بسیار بسیار ملتهب کرد. بسیاری از جوانان، فرهیختگان و برخی از معتمدین در رابطه با این سخنان اومدن عکس العمل‌های بسیار تندی رو نشون دادن، بیانیه‌های مختلفی رو از طوایف مختلف شاهد هستیم. اما به هر حال می‌طلبد که در برابر این همه گستاخی که ایشون انجام داده همه یک رنگ و یک صدا بیان وارد میدان بشن و اجازه ندن چنین فردی از یک جای دیگری از استان که هیچ شناختی از فرهنگ و آداب و رسوم و احترامات استان نداره بیاد علیه شخص مولانا عبدالحمید اظهار نظر بکنه و ایشون رو متهم به چیزهایی بکنه که هرگز با واقعیت‌های موجود تطبیق نداره و بیاد بگه ایشون دارای تفکر وهابی است، استان رو برهم زده، نظم استان رو برهم زده، در صورتی که اون چه که از شواهد و قرائن برمیاد نظم استان و امنیت استان و درگیری ها و اختلافاتی که در استان به وجود میاد همه ریشه در اون تفکراتی داره که این فرد مسئول اجراش در استان هست. شما نگاه بکنید دوستان عزیز، ما قبل از ایشون آیت الله سلیمانی رو داشتیم در استان. ایشون علیرغم انتقادات زیادی که وجود داشت به هر حال سعی بر این میکرد که به حداقل برسونه موضوعات اختلافی که وجود داشت. گاهن میومد در مسجد مکی و در نمازهای جمعه هم حتی شرکت میکرد در موضوعات ارزم به خدمت شما بحثایی که در رابطه با مجموعه اقوام و طوایف استان بود حضور پیدا میکرد. اما این فرد از وقتی که وارد استان شده نگاه بکنید چه وقایع تلخی در استان داره رقم میخوره، از جمعه های خونین زاهدان و خاش گرفته تا حمله و حتی به زنان بلوچ، تا مسائل اعدام ها، تا مسائل سوخبران، تا فقر، معیشت و اون دامن زدن به اختلافات قومی و در طایفه‌ای که در بلوچستان شکل گرفته و از همه مهمتر توزیع بی‌رویه سلاح در بین افراد برای کشتار و برای برهم زدن امنیت عمومی مردم. جدای از این مسائلی که عنوان کردم، خب مولوی عبدالحمید در رابطه با نظم و امنیت که حق مسلم مردم یک منطقه میشه از اون داره صحبت میکنه. آیا گروگانگیری الان پدیده شومی که در استان شکل گرفته یک دروغ، یک به هر حال امر غیر واقعی است، یا کشتار توسط افراد ناشناس که هیچ وقت قاتل ها مشخص نمیشن، اینها
موضوعات غیر واقعی است. خب همه اینها برمیگرده به حاکمیتی که شما دارید اون رو نمایندگی میکنید در مجموعه استان. حاکمیتی که جز نفرت و کینه و عداوت چیز دیگری رو نمیخواد در دل مردم به وجود بیاد، از درگیری هایی که در کشورهای مختلف ایجاد میشه تا موضوعاتی که در درون استان شکل میگیره. اما این اعلان جنگ علیه مردم بلوچستان و شخص مولانا عبدالحمید چرا در این برهه داره شکل میگیره و این برهه‌ای که کشور ایران به نوعی آماج محاصره شدید قرار گرفته به واسطه سوء مدیریت هایی که امثال این افراد در کل کشور پیاده کردن، وضعیت گرانی و موج تورم و وضعیت معیشتی مردم که جدای از همه مسائل بایستی روی اون پرداخت، همه اینها دست به دست داده و اون نارضایتی هایی که داره شکل میگیره. چرا در این برهه از زمان که بایستی دل مردم رو به دست بیاریم، این فرد میاد چنین گستاخانه علیه رهبر مذهبی اهل سنت ایران و شخص به هر حال مورد اقبال و احترام مردم ایران میاد چنین گستاخانه صحبت میکنه که بایستی این رو مورد بررسی قرار بدیم و در رابطه با اون صحبت بکنیم. بخش های از صحبت های این فرد رو میشنویم که در رابطه با مولانا عبدالحمید بیان کردند و بعد میایم در رابطه با برخی از معتمدین و ریش سفیدان در رابطه با ناامنی ها و در نهایت سخنان مولانا عبدالرحمن چابهاری رو میشنویم که ایشون در رابطه با شخص مولانا عبدالحمید چه دیدگاهی داره و چه نظری رو میاد عنوان میکنه. صحبت های مهامی رو میشنویم که چگونه اعلان جنگ میکنه به مردم بلوچستان. گوش میکنیم و برمیگردیم در خدمت شما خواهیم. در استان مقداری ناامنی ها رواج پیدا کرده و از این ناامنی ها هم گلایه می شود و از مسئولان هم می خواهیم تلاش بیشتری داشته باشند برای امنیت پایدار و حفظ امنیت مردم به کشورمون. البته خب تلاششون زیاده تا اونجایی که من خبر دارم. نقشه های دشمن و تلاش های دشمن، جنگ احزاب همه دست به دست هم دادن برای ضربه زدن به نظام اسلامی، ایجاد ناامنی. از ناامنی گلایه میکنن، خودشون موجب ناامنی هستند. این آدم اگر نمیفهمه، نادان، جاهل، مسئولان فرهنگی و مجموعه های فرهنگی برن ارشادش کنن، توجیهش کنن بفهمه. اگر میفهمه و برای جای دیگری کار میکند، خب این مخل امنیت کشور است. مسئولان امنیتی باید ورود کنند و اینها رو سر جاشون بنشونند. کسی که همواره در تنور تبعیض میدمد که آقا تبعیض است و حق ما رو نمیدند و چه و چه و چه، و شعله کینه این تبعیض رو در دل مخاطبش و نسل جوان همچنان فروزان نگه میداره. حالا گذشته از این که حرف درستی نیست، الان که شیعیان ما معترضن که اگرم تبعیض هست، برعکس ما گرفتار مشکل شدیم. نمونه هاش هم فراوان. ولی بر فرض که باشد باید اصلاح کرد، نه اینکه این آتش کینه و بحث تبعیض رو مطرح بکنی. خب وقتی این جوان احساس بکند که مورد ظلم قرار گرفته، یک سر آیه یأس بخوانید، میگه آقا ناامنیه، چرا کاری نمی کنید؟ چرا امنیت رو تأمین نمی کنید؟ خب این حرف درست، اما کسی نیست به خودش بگوید تو خودت چرا سبب میشوی برای ایجاد ناامنی. چطور؟ یک نمونه عرض کنه. کسی که در استان مبلغ افکار وهابیت می شود و بلندگوی او همواره افکار انحرافی وهابیت رو ترویج می کند و با فهم غلط از توحید و شرک
همه مسلمانان غیر از همفکران خودشون رو کافر میدانند و مشرک. دقت کنید، نه فقط شیعیان، سایر مسلمان ها هم که به مرام اونها معتقد نیستن اونها را مشرک میدانند. خب کسی که همه این جامعه اسلامی رو مشرک معرفی میکنه، خب برای این مستمعش آیات جهادم که خونده، متاسفانه اسلحه هم که تو دست مردم زیاده، طرف میگه خب این که مشرکه اونم که مشرکه، میتونم بزنم. خب دوستان دیدیم این صحبت ها رو. یعنی اگر در مملکت قانونی وجود داشت، باور کنید سر همین موضوعات و همین حرفایی که ایشون عنوان کرد بایستی همین امروز دستگیر میشد. همین امروز به عنوان عامل فتنه، تفرقه و آتش افروزی در استان دستگیر میشد و هیچ ترحمی بهش نمیشد. اما خب به هر حال میتونید مملکت دست اینها اداره میشه. به همین تفکر امروز مملکت رو به این حال و روزی که داریم میبینیم انداخته. در خدمت دو عزیز هستیم، جناب آقای مهیم سرخوش دبیر کل حزب همتاپاکی و جناب آقای عبدالرؤوف ملازهی تحلیلگر مسائل بلوچستان. عرض ادب دارم خدمت هر دوی شما بزرگواران و با جناب آقای سرخوش آغاز میکنیم صحبت رو. جناب آقای سرخوش، صحبت ها رو شنیدید و به نوعی یک اعلان جنگ بود علیه مردم بلوچستان. شما میدونید جایگاهی که مولانا عبدالحمید داره در بلوچستان و احترامی که در بین آحاد مردم ایران وجود داره در رابطه با شخصیت ایشون و شخصیت ایشون هم به نوعی معرف همه هست. یک انسان صلح دوست، یک انسانی است که دنبال یک سری اصلاحات اساسی در استان بوده. این که بهش وهابیت و نمیدونم اسلحه رو بدید و مشرک رو بکشید و تفکری رو داره رواج میده و آیات نمیدونم جهاد رو برای اینها تبیین میکنه که بیان اینا دست به آدم کشی بزنن. از یک بر دیگه شما میدونید که ناامنی هایی که در استان داره شکل میگیره همه نشأت گرفته از اون توزیع سلاح بی ضابطه است که توسط سپاه پاسداران در استان به وجود اومده و در دست هر نااهلی یک اسلحه وجود داره و این اسلحه ها نه در خدمت مردم بلکه علیه مردم داره نشونه روی میشه. شما چگونه ارزیابی میکنید در این بره از زمان چرا این فرد میاد اینگونه حداکی میکنه علیه جامعه بلوچستان؟ سلام خدمت شما، همکارانتون در سیمای بلوچستان و مهمان گرامی و همچنین بینندگان. ببینید، ما همی در بلوچستان پرونده مثبتی نداره. ما همی به عنوان نماینده شخص خامنه‌ای و بیت رهبری دست داشت برون بالی ترین به اصطلاح مسئول سیاسی در استان نقش داشت در قتل عام جمعه های خونین زاهدان و خاش. اما ایشون به هر حال بارها ایشون و دستگاه تبلیغاتیش و ارگان‌های دیگر انکار کردند که مقصر نیروهای امنیتی نبودند در کشتارهای جمعه خونین، ولی بعد از مدتی مجبور شدند به واقعیات پی ببرند و اعتراف بکنند که مقصر نیروهای امنیتی بودند و به هر حال ولی دیدیم که پرونده چطوری ماسمالی شد و نیروهای امنیتی هیچ کدومشون دستگیر و محاکمه نشدند و خون جوانان بلوچ، خون مردم بلوچ که بیش از 100 و اندی نفر فقط در جمعه خونین زاهدان و بیش از 18 نفر در جمعه خونین خاش جانشون رو از دست دادن، هنوز این حل و فصل نشده. فقط ماسمالیش کردند و فرمانده رو خوابوندند از نظر خود نیروی امنیتی. و بعد
قضیه بعد از جمعه‌های خونین ایشون به هر حال به عنوان نماینده خامنه‌ای و دستورگیرنده از شخص خامنه‌ای سعی کرد که مسجد مکی و مولوی عبدالحمید رو از برایشون سیاه‌نمایی بکنه و خود خامنه‌ای بعد لو رفتن صحبت‌های خامنه‌ای که می‌خواستن ایشون رو تخریب بکنن، یعنی خرابش بکنن مولوی عبدالحمید رو. و مجری این سیاست‌های خامنه‌ای و دستورگیرندش همین آقای به اصطلاح ماهامی بود در بلوچستان. ولی اونجا هم موفق نشدن، رفتن به سیاست تفرقه بنداز حکومت کن، سراغ برخی از سرداران، سراغ برخی دیگر از علما و سعی کردن که نشون بدن که بله همه پشت سر مولوی عبدالحمید نیستن و خواستن برخی ها که با رژیم همکاری میکنن در این مورد. بعد هم خب همون موقع هم چند به اصطلاح در میدیا ایشون گفتند که این تبلیغات و سخنان مولوی عبدالحمید در مورد تعویض باعث به اصطلاح میشه که ناامنی بیشتر بشه، چون جوانان و مردم احساس تعویض بکنن و به هر حال عملیاتی کارهای انجام بدن که مخل امنیته. و الان دوباره اینو تکرار کرد و متاسفانه چراغ سبز رو به نیروهای امنیتی داد که اگر چنانچه الان کشتار میکنن در یک سطحی، این سطح رو ببرن بالا، کشتاراشون ادامه بدن و حتی چراغ سبز شاید به حمله به مسجد مکی. روی حساب اینو باید جدی گرفت، مردم باید هوشیار باشند و اجازه ندند که ماهامی و نیروهای امنیتی سپاه و سایر نیروهای دیگر یک جنایت دیگر در بلوچستان بیافرینند. بعد باید بگم که نیروهای امنیتی و به اصطلاح سپاه بدون دستور ماهامی هیچ عملی رو انجام نمیدند و اگر چنانچه جنایتی شکل بگیره مسئول مستقیم این جنایت آقای ماهامی هست به عنوان بالاترین به اصطلاح بالاترین مرجع سیاسی در استان و نماینده بیت خامنه‌ای. بله بسیار بسیار سپاسگزارم جناب سرخوش بزرگوار. جناب ملاحظه عزیز، ببینید آقای سرخوش اشاره کردن به یه سری موضوعاتی که به نوعی تلویحاً اشاره به این شد که احتمال اینکه یک جنایت دیگری در کار باشد وجود دارد و صحبت‌های ماهامی هم در برگیرنده همچین حالتی است که به نوعی خب وقتی میاد اینگونه صحبت میکنه علیه شخصی که مورد احترام قاطبه مردم بلوچستان و ایران است، ما نبایست مولانا عبدالحمید رو بیاییم منحصر به بلوچستانش بدونیم. واقعا در تمام ایران ایشون یک محبوبیتی داره و به عنوان یک چهره شاخص و چهره‌ای که در بین مردم به اون موضوعاتی که برای آینده زندگی مردم مورد نظر هست و مولانا دنبال اون هست، خب این یه چهره شناخته شده و محترمی است. حالا این صحبت ها هم که اومده انجام شده و به نوعی آقای سرخوش هم اشاره کرد که تلویحاً انگار یک دسیسه دیگر یا یک جنایت دیگر ممکنه در راه باشه در رابطه با توزیع اسلحه و به هر حال اون چیزی که در بلوچستان میشنویم در رابطه با ناامنی هایی که داده همه رو در آورده. قبل از صحبت های شما یک کلیپ خیلی کوتاه هست، اون رو میشنویم و بعد بلافاصله توضیحات شما رو هم میشنویم. باز این رو هم بگم بینندگانم میتونن اظهار نظر بکنن، از طریق واتساپ پیام‌های خودشون رو ارسال بکنن در رابطه با اون چه که این فرد در رابطه با مردم بلوچستان و شخص مولانا عبدالحمید بیان کردن. این کلیپ کوتاه رو می‌بینیم و توضیحات شما رو بلافاصله خواهیم شنید.
فصله لا شاید الان نگه دارنده ما باشیم ولی بردن مال شماست، اینجوری نیست. شاید الان جای شما نداریم ما نگه داریم ولی خدا شاهده بردن از خودتون. حالا اینو من بی‌تعارف بگم. اصل کاری دو تا موزل بزرگی که همین سلاحایی که دست من و شما و همه است که مال دولته. دومی از بس که زیاد قبلا از زابل تا چابار 5-6 تا سردار بیشتر نبود، همه چیز هم تحت کنترل همه بود، ولی الان هر کی یه ماشین خوب داره سردار شده، 4 تا تفنگ داره، 6 نفر داره، خب این هزینه داره. من خودم در جریانم از همین سردارایی که تو مجازی گرفتن بیکار بوده، فرستاده بریم 1 کیلو گروگان بگیرید تا من بیام آزادش کنم برای خودم یه چی بگم یه کسب امتیازی بکنم. اینا رو باید جمع کنیم. این نمیشه که اینجوری که ما بگیم که فلانی نیومده چون خبر داشته، نه شعبخش از این جلسه خبر داشته، نه ریگی نه ناروی، اگه بود 100% می اومدن، اطلاع رسانی نشده جناب. بله، صحبت‌های تقی شعبخش رو شنیدیم. نکات بسیار بسیار ارزشمندی در این صحبت‌ها نهفته شده بود. جناب عبدالرؤوف ملازعی عزیز، بیدرنگ سراغ شما میاییم و توضیحات شما رو میشنویم. سلام عرض میکنم خدمت شما جناب آقای سوری گرامی و همچنین آقای مهم و همینطور بینندگان گرامی سیمای بلوچستان و همه مردم بلوچستان و اونهایی که این برنامه رو دارن میبینند. بله، ما در یک واقعه بسیار اسفناک و خطرناک داریم روبرو میشیم و اون هم از جانب آقای مهامی. این عامل در واقع نفرت و تبعیض و هر آنچه که داره به مولانا عبدالحمید میگوید، ما چیزی در این سالها از ایشون بدتر از ایشون ندیدیم. همانطور که شما اشاره کردید، سلیمانی، ربانی و کسای دیگر هم بودن، اما نه به این صورت که ایشون شروع کرده است. و اینها یک اتهامات بسیار سنگین است و به مبارزه طلبیدن مردم بلوچستان و همینطور مسجد مکی و علاقمندان مولانا و اهل سنت ایران و مردم ایران است. وقتی که ایشون مولانا را نادان و جاهل میگه، وقتی که ایشون مولانا رو میگه که اگر از جای دیگر دستور میگیره و همینطور ایشون رو وهابی میدونه و داره با اون اعتقادات وهابیش تفاسیر شرک‌آمیز میگه و مردم رو به شرک دعوت میکنه و همچنین مشرک میخواند افراد رو. اینها چیزهایی است که به مولانا نمیچسبه. مولانا آینه اعتدال بوده در طول این مدت ها و همیشه از طرف نخبگان و فعالان مدنی گاهی موقع انتقاد میشد که شما نسبت به اینها خیلی با مدارا رفتار میکنی از ابتدا تا انتها. و حتی در برنامه جمعه خونینی که همین مهامی وجود آورده بود، ایشون سکوت کردند و چیزی نگفتند و همانطور که آقای مهم هم گفتند این قضیه به نحوی تمام بشه که ادامه پیدا نکنه و اونها مستقیما با خانواده شهدای جمعه خونین صحبت کردند و مسئله رو خواباندند. مسئله ای که همین مهامی وجود آورده بود. مهامی آینه تمام نمای تفرقه و نفرت است. مهامی که داره از جامعه المصطفی میاد و جامعه المصطفی که اعرافی و جبهه پایداری در اونجا هستند، اونهایی که 20,000 30,000 نفر از آفریقا و لبنان و افغانستان و پاکستان میارند اونجا به بهانه تعلیم و بعد اونها رو تسلیح میکنند و به جان مردم سوریه انداختند و امروز دارند به جان مردم بلوچستان میاندازند. الان ما میبینیم که اینها سخنان مهامی نیست، اینها سخنان حاکمیت است. همانطور که ما میبینیم خرازی هم از این صحبت ها میکنه، جلوشو گرفتن. این آقا داره به پشتیبانه همون جبهه پایداری و سپاه و
افرادی که دارن توطئه درست میکنن داره از جانب اونها صحبت میکنه. اخیراً بحث‌هایی در مورد گروگانگیری در بلوچستان بود که این باعث ناراحتی تمام مردم بلوچستان و عدم آزادی مردم بلوچستان بود که مولانا صحبت‌های مصلحانه در این مورد گفتند و ایشون در جواب صحبت‌های اینچنین بیان کردن. اما ماهیت این صحبت‌هایی که ایشون کرده واقعا جای تفکر دارد. در شرایطی که احتمال می رود با توجه به این زیاده طلبی های جمهوری اسلامی جنگ همه جانبه داره تمام مرزهای ایران رو فرا میگیره، از جمله نواحی سواحلی و مرزی و بلوچستان هم جزء اونها هست و احتمال مداخلاتی هم وجود دارد، اینها میخوان پیش دستی بکنن با این بهانه‌ای که مولانا اصلا این ناامنی ها رو خودشون وجود آوردن تا مولانا و افراد منتقد و فعالان مدنی در این مورد صحبت کنند و سپس بعد از این اظهارات مولانا و دیگر منتقدین اینها وارد عمل بشوند، در تقابل با مولانا، در تقابل با مسجد مکی، در تقابل با کنشگران و فعالان مدنی بلوچستان قرار بگیرند و دنبال همچنین برنامه‌ای هستند. یک احتمال دارد این یک سناریو بسیار خطرناک برای به مقابل طلبیدن مردم و دست به یک کشتار بزرگ هستند. خب وقتی که مولانا و مردم به سطوح آمدن از اینکه بحث ناامنی در بلوچستان و آدمربایی، دزدی و گروگانگیری هست، مسائل گروگانگیری در بلوچستان به این سطح وجود نداشته. در اوایل انقلاب که واقعا حاکمیتی وجود نداشت، خب بعضی از این مسائل دیده میشد. همکنون شرایطی رو مثل همون زمان وجود آوردن که الان اگر واقعا یکی دزدی میکنه از گرسنگی، یکی مسئله داره طلبکار و بدهکار در بلوچستان خیلی اندک موجود داشت. اما این مسئله که بعد از به خیابان اومدن تصرف خیابانها از تهران گرفته تا بلوچستان و پخش سلاح‌ها از زابل و سیستان گرفته تا به سرداران وابسته و مخبران وابسته و همچنین ورود نیروهای فاطمیون و زینبیون و اینها در تمام مناطق بلوچستان وجود دارند. نیروهای فاطمیون و زینبیون در کوههای نیکشهر و قصرقند و در جاهای دیگر و در تمام بسیجه ها و در تمام بازرسی ها وجود دارند که اینها آماده اند که مثلا آمریکا وارد میشه یا کسای دیگه. ولی همین گروگانگیری ها بیشتر با توجه به صحبت هایی که دیدیم عواملشون همینها هستند. با توجه به نظارت ما بر این واتساپ های فضای مجازی که نگاه میکنیم، میگن اینها درمانده شدند. همانطوری که سیاست رضایی بود که اگر ما دلار نداشته باشیم آمریکایی و خارجی گروگان میگیریم و در مقابل اونها میلیون دلار میگیریم، الان اینها همون سیاست رو دارن در بلوچستان، هزینه ندارند و میخواهند مردم رو به گروگان بگیرند. خود این نیروهای امنیتی گروگان میگیرند و به مردم دیگر میفروشند و اون افراد وابسته و گروه‌های وابسته خودشون میدن و سرداران وابسته مداخله میکنند که ما اینها را آزاد میکنیم. پولهای کلانی میگیرند که هم به اونها برسه، هزینه ها رو در واقع جبران بکنن و هم به این دلالان وسط مبالغ زیادی وارد میشه. خب اینها تمام زیر سر خودشونن و احتمال یک مسئله بسیار خطرناک وجود دارند و هشدار داده میشه به مردم بلوچستان که آگاه باشند که یک همچین خطر بزرگی در کمین است. بله، بسیار بسیار سپاسگزارم. حالا به نکات ارزشمندی اشاره کردید شما و بخصوص حالا این صحبت هایی که آقای شهبخش داشتن که خودشون گروگان میگیرن و خودشون میرن پول میگیرن برای تأمین حالا معاش خودشون به نوعی، این خیلی جای تأمل داره و اون توزیع اسلحه هایی که به صورت بی‌ضابطه در تمام بلوچستان شکل گرفته. جناب آقای سرخوش بزرگوار، ببینید یه نکته‌ای که اینجا وجود داره، شما شرایط بحرانی کشور رو میدونید
که الان کشور در یک شرایطی قرار داره که نه آبش سر جاشه، نه برقش سر جاشه، نه معیشت مردم سر جاشه. یک نارضایتی عمومی و بی سابقه‌ای در بین مردم شکل گرفته که شاید ترس از اون کشتاری که در 18 و 19 دی ماه صورت گرفت، اگر اون ترس وجود نمی داشت قاعدتا این مردم می اومدن و تومار همه چیز رو به هم می ریختن. شما در این شرایطی که کشور در بدترین حالت خودش قرار گرفته، از یک طرف می بینیم که به هر حال اون پیمان دفاعی و امنیتی که بین عربستان و سعودی و پاکستان و ترکیه داره شکل میگیره و احتمال پیوستن سایر کشورها به این پیمان وجود داره و به نوعی شاید بگیم یک ناتوی اسلامی یا یک ناتوی عربی به نوعی تشکیل بشه و ایران باز منزوی تر بشه و در درون خود کشور هم یک سری اختلافاتی بین مسئولین کشور وجود داره در رابطه با تبیین سیاست‌های کلی رژیم. همه اینها دست به دست هم داده که به هر حال هر آدم سالم العقلی بیاد در این بره از زمان چنین فتنه انگیزی نکنه. این صحبت ها رو در این شرایط کنونی که شما میبینید که وضعیت کشور به چه حالتی هست چگونه ارزیابی میکنید؟ آیا منظور خاصی در این صحبت ها بود و آیا این صحبت ها اتفاقی به وجود اومد یا کاملا هدفمند و برنامه ریزی شده این صحبت ها در این بره از زمان انجام گرفت و چرا؟ ببینید دقیقا به همین خاطر که اوضاع وخیم در ایران و الان هیچ که نمیدونه کی تصمیم میگیره در واقع در ایران. ما هم همونطوری که گفتم نماینده خامنه‌ای، بیت خامنه‌ای با خاک یکسان شد و مصطفی خامنه‌ای که به اصطلاح اونان جانشین معرفیش کردن معلوم نیست در حیات، اگر در حیات باشه به احتمال زیاد هیچ نقشی در این سیاست ها نداره. بنابراین نیروهای امنیتی و افراد مثل ماهامی الان از جایی دستور نمیگیرند بلکه آتش به اختیار عمل میکنند. به نظر من به خاطر اینکه ایران در واقع یک به اصطلاح مرکز واحدی برای تصمیم گیری نداره. سپاه پاسداران تصمیمات خودش میگیره، دولت تصمیمات خودش میگیره، افراد بالای نظام تصمیمات دیگری میگیرند و اینا هماهنگ نیست، خصوصا در مورد سیاست خارجیشون. در بلوچستان وقتی که مردم به تنگ اومدند و از مولوی عبدالحمید خواستند که شما یک کاری بکنید، علما باید یک کاری بکنند که تریبون دارید، خویشون ریش سفیدان و مردم رو جمع کردن مسجد مکی و چاره‌جویی کردند که ما وقتی که ناامنی هست و عامل ناامنی خود سپاه پاسداران و نیروی امنیتی هستند، این ناامنی ریشش زمانی بنیان گذاشته شد که طرح آقای شوشتری رو، سردار شوشتری رو پیاده کردن، طرح بسیج اشاعری و تقسیم بیروی اسلحه بین اونهایی که صلاحیت حمل اسلحه ندارند و چراغ سبز دادن به اونها. هر جنایت شما میکنید فقط در خدمت ما باشید. ناامنی از اونجا شروع شده، خصوصا وقتی که الان خط فقر اگر قبلا در بلوچستان 70% بودی الان به 90% رسیده و فشار اقتصادی، مردم توان خرید حتی نان شبشون رو ندارن. طبیعتا یک عده خوب میرند از طریق غیر قانونی مخارجشون تامین میکنند و بیشتر اونایی هم که چراغ سبز دارند از طرف نیروهای امنیتی و سپاه پاسداران. همین چند روز پیش ما در اخبار خوندیم که سرنشینان به طرف سرنشینان یک ماشین تیراندازی کردن بدون اینکه ایست بهشون بدن یا هشدار بهشون بدن. اینا وقتی تازه پیاده شدن نیروها متوجه شدن که اینها مسلح نیستن. اینا رو 4 نفر سرنشین رو به رگبار بستن، ماشینشو آتش کشیدن،
و خود اجساد برداشتن رفتن نیروهای به اصطلاح امنیتی. خب اینا برای امنیت به بلوچستان اومدن یا برای مخل امنیت؟ ما دیدیم عملکردشون اینه که اینا مخل امنیت هستن در بلوچستان، دست به کشتار میزنن. ولی وقتی که کسی یک به اصطلاح عملیات کوچیکی انجام بده برای اونا میرن روز بعدش 10 نفر رو دستگیر میکنن. منتها در روز روشن این همه جنایت میشه. اینا حتی مردم گزارش شد، مردم شکایت کردند که ماشین من دزدیدن، موتور من دزدیدن، خونه منو اومدن دزد زدند. اینا گفتن شما برید خودتون مسائلتون رو حل بکنید، به ما مربوط نیست. این وقتی که جواب نیروی امنیتی اینه، خب مردم باید چی کار بکنن؟ مردم باید مراجعه بکنن به اونایی که تریبونی دارن، بیایید یک چاره بیاندیشیم. و به نظر من چاره اینه که مردم خودشون شوراهای به اصطلاح مردمی تشکیل بدن، شوراهای شهر، شوراهای روستا، شوراهای به اصطلاح منطقه و امنیت خودشون به دست بگیرن. چاره جز این ندارن مردم، چون خود رژیم خصوصا الان که در بحران عدید به سر میبره، در یک جنگ با کشورهای خارجی به سر میبره و هیچ گونه بودجه‌ای نداره برای اینکه وضعیت معیشتی مردم رو تامین کنه، میترسه که این مردم امروز یا فردا منفجر میشن، میان به خیابونها. وقتی که هیچی نداشته باشن برای از دست دادن، میان تو خیابونها و اینها طبیعتاً در مناطقی مثل بلوچستان میخوان پیشگیری بکنن و همچین با همچین بحانه‌ای یک سری کشتار انجام بدن که این به اصطلاح یک ترس و وحشت، رعب و وحشت نه تنها در بلوچستان بلکه در سایر مناطق ایران ایجاد بکنن، مردم رو بترسونن از شورش و به خیابون اومدن. و این زمینه سازی به نظر من جمعه خونین در واقع به همین منظور انجام گرفت که نه تنها مردم بلوچستان رو بترسونن بلکه از اعتراضات، بلکه تمام مردم ایران رو. و این جواب نشست مسجد مکی که اونجا اومده بودن چاره اندیشی بکنن چطور ما ناامنی رو کنترل بکنیم، چه کار بکنیم که این ناامنی بهتر بشه، و کاری دیگه نکردن. خواستن از دزدان، خواستن از گروگانگیران، از تریبون مسجد مکی که این کار نکنید، اونهایی که رو گروگان گرفتی اینا رو برگردونید. در غیر این صورت دعای من و دعای مردم نمازخوان به سمت شما خواهد اومد و گریبانگیر شما خواهد شد. خب اعلام جنگ که نکردن با حاکمیت که ماهامی میاد یک دفعه تهمت مثلا وهابی میزنه، تهمت این میزنه که مخل ناامنی شما هستید. یعنی این دقیقاً فرمان یک جنگ نابرابر رو صادر کردن بر علیه مردم بلوچستان. و ما از تمام نیروهای سیاسی، مدنی، اجتماعی و حقوق بشری در سرتاسر ایران و حتی جهان اگه صدا ما رو میشنند که جلوی یک کشتار دیگر رو در بلوچستان بگیرن، از الان عمل بکنن، در کنار مردم بلوچ باشند. اگه شما ما مردم بلوچ رو به عنوان هموطنان خودتون میدانید، نگذارید ماهامی و سپاه پاسداران و نیروهای رژیم جنایتی دیگر در بلوچستان بیافرند، همانند جنایتی که در جمعه خونین خاش و زاهدان آفریدن و شاید بدتر از اون رو. بسیار بسیار عالی، سپاسگزارم جناب سرخوش عزیز. ببینید ماهامی توی صحبتاش 4 عنوان میاره، بیان میکنه که هر 4 تا از منظر حقوق کیفری داخل خود کشور جرم محسوب میشه. یعنی بایستی یا ثابت بکنه یا اگر ثابت نکنه بایستی تحت عنوان یک متهم بره دادگاه و محاکمه بشه. یکی توهین کرد، خب توهین هم به یک فرد شخص حقیقی خودش جرم محسوب میشه، اونم در ملأ عام. دوم اینکه ایشون رو وابسته اعلام کرد، وابستگی رو بایستی ایشون اثبات بکنه. وابسته به کیه؟
وابسته به چه جریانیه بایستی اثبات بکنه. اگر نکنه باز هم به دلیل وارد کردن چنین اتهامی بایستی محاکمه بشه و به هر حال پاسخگو بشه. و از همه مهمتر ایشون اومد و اعلام کرد که با تفکرات وهابی و خواندن آیات جهاد در رابطه با سایر به حساب مسلمانان و بالاخص حالا منظور شیعیان بود که اینها مشرکند و بایستی مشرکان رو کشت، این یعنی از همه مهمتر بود. یعنی ایشون رسما اعلام کرد که مولانا عبدالحمید دستور قتل داده، در صورتی که مولانا عبدالحمید وقتی صحبت میکنه از حق و حقوق بهایت صحبت میکنه، از حق و حقوق غیر مسلمان صحبت میکنه، از حق و حقوق یهودی صحبت میکنه، از حق و حقوق مسیحی صحبت میکنه، از حق و حقوق شیعه و سنی و بیدین داره صحبت میکنه و میگه اینها همه برابرند و شهروندان یک کشور هستند و هیچ کس اجازه نداره به اینها توهین بکنه، اجازه نداره به اعتقادات اینها بیاد خدشه وارد بکنه. چگونه این اتهامات رو محامی میتونه به ایشون بچسبونه؟ و هرگز اینها با آنچه که شناختی که مردم و همه بینندگان عزیز از شخصیت مولانا عبدالحمید دارن، این توهین ها و این اتهاماتی که ایشون وارد کرد هیچ گونه تطبیقی با هم دیگه نداره و قطعا این صحبت ها از روی عناد، حسادت، کینه و نفرتی بود که در عمق درونی اینها شکل گرفته علیه مولانا عبدالحمید و محبوبیتی که ایشون در تمام ایران پیدا کرده و به نوعی این محبوبیتی که ایشون داره اینها رو داره به این آتش میکشونه و به جنگ با مردم داره اینها رو سوق میده. جناب ملاحظه عزیز، ببینید الان ما گاهن شاهد یک سری رفتارهایی هستیم از برخی از همین سردارنماها که سردارسازی شدن، سردار نیستن، من میشناسم، شما هم میشناسیدشون، به قول معروف حالا تعبیر بدی به کار نبرم، بچلونیشون 1 کیلو تریاک از توشون در میاد. ببینید اینها عرضم به خدمت شما حالا اومدن همچه افرادی رو سردار کردند و لنگ بستن به سرشون و تو هر خونه هم یک سرداری الان الحمدلله پیدا شده. هر کدوم از اینها هم 4 تا تفنگ هم دادند و 4 تا بادیگارد هم دارند و همین بادیگاردها و همینا اومدن تمام این فتنه ها رو دارن به قول من به عنوان مباشر اجرا میکنن. نکته که اینجاست الان عامه مردم عصبانی هستن، ناراحت هستن از این اتهامات و از این موضوعاتی که داره پیش میاد. اینجا به نظر شما وظیفه مردم در رابطه با صیانت است، حق و حقوق خودشون، اعتقادات خودشون، دین و مرام و مسلک خودشون، زبان و فرهنگ خودشون و هر آنچه که در بلوچستان به عنوان یک ارزش تلقی میشه و این ارزش ها داره یکی پس از دیگری توسط چنین فردی لگدمال میشه، اینجا وظیفه آحاد مردم در برابر این چنین رفتارهای چی میتونه باشه؟ بله، همانطوری هم که شما گفتید واقعا همینطور هست. بحث سردارسازی از زمانی که ربانی بود و یک آقای به نام سلکی بود که ایشون کارش سردارسازی بود، از دلگان شروع میکرد تا سیستان و شهرهای مختلف و عمامه گذاری میکرد به عنوان سردار و بعد هم آقای شوشتری برای اینکه توجه رو از علما و نخبگان به طرف سردارهای وابسته خودش بگردونه سردارسازی رو شروع کرد که نهایتاً هنوز ادامه داره و این سردارها نقش بسیار مخربی در بلوچستان تا به حال ایجاد کردند. بلوچستانی که 47 سال است در تبعیض مذهبی، حقوقی، ملی، توسعه‌ای و آموزشی، فرهنگی، زبانی داره میسوزه
و میبینیم که اینها هیچ موقع در کنار مردم نیستند و اگر هم اندکی کنشگران و فعالان مدنی یا جناب مولانا عبدالحمید دارد دفاع میکند از حقوق مردم که ایشون به طور قاطبه از تمام مردم ایران و از تمام مذاهب چه مسلمان و غیر مسلمان داره دفاع میکنه، خب این مردم واقعا خودشون به سطوح اومدن و الان هم ما میبینیم که مهامی دارد در شیپور ناآرامی و تبعیض و جنگ و اختلاف داره میدمد و برنامه ای داره. این یه سناریو هست و در اینجا میمونند مردم ما یک عده‌ای هستن نخبگان، فرهنگیان، اونهایی که متوجه این مسائل هستند، اونها نباید ساکت باشن، قلمشون بسیار تاثیرگذار هست، صحبتشون، کلیپشون که در فضای مجازی میذارن، اینها نباید ساکت باشن. مولوی عبدالحمید اگر صحبتی میکند دارد از تبعیضی که بر شما اومده داره صحبت میکنه، تبعیض قومی و فرهنگی و زبانی و اقتصادی و همین افرادی که دارن در این حراست ها گیر کردن. همین چند روز پیش بود شنیدیم که در ریمدان یک مسئول مرزی رو کنار گذاشتن، یکی دیگه آوردن و بعدا هم مسئولان به عنوان مسئله شیعه و سنی که اگر تو شیعه بشوید مثلا شما رو مسئول فلانجا میذاریم. هنوز این تبعیض‌ها رو دارن مهامی و دوستان و دستگاهش دارن در همین شرایط دارن اجرا میکنن. در این شرایط است که نخبگان ما، فعالان مدنی ما و اینها باید بالاخره تنها نذارند مولانا عبدالحمید رو و دیگر کسانی که نیت دارند و قصدشون اینه که بلوچستان رو از ناامنی و بی‌مساواتی و تبعیض و اینها برهانند، باید کمک کنند. و یه عده هستن واقعا عملا در کنار مهامی و اون کسای دیگه قرار گرفتن و میخواهند در همین آتش با همین سلاحایی که به دست آوردن در آتش اختلاف و تبعیض بدمند و چیزی رو به دست بیاورند. یک عده بی‌تفاوت هستن، ما از اون بی‌تفاوت ها هم میخواهیم که چشماشون رو باز کنند. الان زمانی رسیده که اونها نباید بی‌تفاوت باشند و به این صدای مولانا، صدای دلسوزان، صدای فعالان مدنی و کنشگران و اون فریختگانی که قلم میزنند، صدا میکنند برای اتحاد، بیایند به این مسئله، وگرنه دوباره یک همچنین مسئله مثل دیماه 18 و 19 سراسر ایران وجود میاد و جمعه خونین دیگری در بلوچستان راه اندازی میکنند و برنامهشون قصدشون جناب ملازعی عزیز، من از شما عذرخواهی میکنم چون پیام های زیادی از طرف بینندگان داره میرسه. اگر اجازه بدید یه بخشی رو ما اختصاص بدیم به پیام ها و بعد جنبندی شما دو عزیز رو هم داشته باشیم در حد 2-3 دقیقه‌ای که بر کدوم از عزیزان اختصاص داده میشه. دوستان به هر حال پیام‌هایی رو برای ما ارسال کردن، چون ما قول دادیم پیام‌ها رو بخونیم، در همین رابطه بیشتر پیام‌ها هست. من فکر می‌کنم لازم است این پیام‌ها اینجا خونده بشه. دوستی پیام داده: سلام آقای سوری، به شما به مهمانان گرامی لطفاً به زبان بلوچی صحبت بکنید و از بلوچ ها بخواهید با تمام وجود از مولانا عبدالحمید دفاع کنند. ما از همین الان به احترام شما بیننده عزیز و به هر حال 2 مهمان عزیزی هم که هستن پیام شما رو هم به بلوچی میخونیم و بقیه صحبت های خودمون رو، جنبندی خودمون رو بلوچی خواهیم داشت. و عرضم به خدمت شما باز اعلام گشته ای که اگه مولانا عبدالحمید ناامنی پدابی جمعه خونین خاش و زاهدان یرگه نبود، قطعا مولانا اگر مبوتین خیلی خیلی وضع خطرناکتره بود. همین مولانا وقت که فتنه دیماریگه و شما و لحظه کنج چیر بتتید و مولانا اگر مبوتین شاید خیلی وضعیت بدتر بودی. یه فرد دنبال و پاتی نامتوار گردی که بی مولانا یا بر ناما بودی دپا بیاری که گشتر مطرح بی، چون زان که دیگه مردم پرایی هیچ اهمیت قائل نه.
دیگه دوستی پیامی داده، کله داده که نوشته یه سردار غند و رویگنه برای یک کیسه برنج و کارتون غند و یک چیشم حلب بلوچی چیشم گرم لازهی بوشی برای یک دبی رویگن دبو که رویگن یه شان وطره دارم کشند. دیگه دوستیم پیامی داده که چشم برنامه باز منتوار و خداوند شما را عزت بدن، دعای خیری کرده پم شما. دیگری هم دعا پیامی داده چون شی معلومه بی که مشمه براسان پارسی نه، من شی پیام باز پارسی وانی. درود بر ملت شریف و شجاع ایران، درود بر شیخ الاسلام مولانا عبدالحمید آبه، حامی منافع ملی ایران و ایرانیان. آرزوی طول عمر بسیار برای همراهی طول عمر و سلامتی همراه با شادی برای مولانای عزیز دارم. به امید آزادی ایران، پاینده ایران، سرفراز ملت ایران. ما ملت کبیریم، ایران رو پس میگیریم تا بعد و یک روز جاوید شاه. اینم پیام شما بیننده عزیز که من خوندم، البته فردا گله نکنید که آقا پیام ما رو سانسور کرد، من این پیام شما رو کامل خوندم. خب واجه سرخوش عزیز مشما کمتر شه 8 دقیقه مشما تیم دیگه منطقه حالا سبی من نشین آقا تا 2.5-3 دقیقه تی 2.5-3 دقیقه هم واجه عبدالرؤوفی به مشمه شیرین دورین مادرین زبانه یه چون دقیقه به شما خبر دهید. در حد 3 دقیقه ما در خدمت شما هستیم. بله باز جوان من پدا سلام گوشان گندوکانا براتگوارانا بلوچستان تو که خارج بلوچستان که میتوارش کنه بجارید که یه حکومت به شما هیچ نکنده. یه حکومت یه فقط مشمی زمین لوٹی، مشمی دریا لوٹی، مشمی منابع لوٹی ده و امنیت به شما ارد نکنده. شما وقت باید دلش بسوچی به شما وقتش و امنیت وقت ایجاد بکنی، همکاری بکنی. بجا 100 سال پیش حکومت نبیده ولی شما یه امنیت ایجاد کده و هنو هم هرچند جمعیت گشته بوده، شرایط مشکل تر بوده، وقتی که ما گنده ایم ما را حکومتی نیستن که بسلا وظیفه و انجام بدن. خب شما مردم تا زمانی که وضعیت بهتر بیده دست به عمل بجنید، شوراهای محلی، شوراهای مردمی ارد بکنید. یه شوراها تونه معتمدین با معتمدین مردم با روشن فکران با جوانان با جنینان با روحانیان با ترکیب چه شورا و با همدیگه همکاری بکنی شورا در سراسر بلوچستان. در غیر این صورت یه ناامنیان گشتر با رژیم به هر حال کنترل نیسته، رژیم دل به شما نسوچیده. بنابراین وقت عمل بکنید، همدیگه سارا بدارید و همدیگه کمک بکنید و با امیدش روچان بهتری. بله یک گوندو که فیلمی ها واجه مولانا عبدالرحمن چابهاری که خبری کرده شده گوش دارن و گوره واجه عبدالرؤوف وتی جنبندی داشته بی او کلیپ مشماسه کنه. مولانا عبدالحمید مدظله ریاست محترم شورای هماهنگی مدارس علمیه انسان معمولی نہیں. یہ مردی که منی جاهیاروں در عین درایت و تدبیر آئیے حلم، بردباری، تعامل از هر کسیت در یہ استاد دماغ پر بالا تره ولی مور هم بزا مسئول هم بزا که ملک بی حساب کتاب نہیں. تا مولانا حمایت تمام ابشار مردم بلوچستان. خب واجه عبدالرؤوف 3-4 دقیقه شما خدمت تا و شما بوتی خبر بدید. من هم درود و سلام پیش کنم به تمام بلوچستان مردمان از شمال گرفته تا جنوب
یک ما شما در یک همچنین وضعیتی قرار گرفتگین و همچنین وضعیتی تها هستین که بسیار وضعیت خطرناکی. ایشی که در این وضعیت جنگی تها که حکومت کمزورین تو هر رنگین مشکلات دارن ودیه بند و بلوچستانی هم که 47 سالند که در تبعیض تو نابرابری و الان هم گرفتار مسئله آدم ربایی و مشکلات دزدی و اشانند و ایدان مردم مراجعه کرده وقتی که دری نگیندند فقط به طرف مسجد مکی آیند و مولانا تقاضای کنه یک تدبیری بکنی و مولانا همه رنگ که گوشک بود گوشی که بشکنید کسانی که گروگانگیری و راهزنی کنند که اگر شما این کار دیما برید الله تبارک تعالی مردمان دعا و بددعایی کنند این باره چیزی هم نگوشتگی. حالا ما بچاریم که آقای مهامی کسی که عاملین و آمرین جمعه خونین بلوچستانن و مثل محمد کرمی که استاندار فرمانده نیروی زمینی بود، این آقای دل لوٹید شاید امام جمعه تهران ببید یا شاید شعرافی و جبهه پایداری و کسان دستور دارید که ادام مسئله الروب بالنصر یعنی به طور سینیت مردم بلوچستان که چسمه بند تو باهون مکنه و تی حق حقوق ملوچه دارید این رنگین تهمت جن بلا نسبت مولانا شید که این واجه مثلا نادانی سرپدی بکنی اگر فهمید و این خبرانه کن نیروهای امنیتی مداخله بکنن و همین رنگ گوشید که تبعیض مولانا داری تبعیض کن. حالا شما وقت بزانید که که این 47 سال تبعیض کن مسائل مذهبی و فرهنگی و قومی و توسعه‌ای و همین رنگ گوشید که مولانا دارید از جانب حکومتان مسئولن که این کارانه بکند و همین رنگ گوشید که مولانا وهابیت دارید تبلیغ کند آیات قرآنی یاری تفسیر به نادرست کند و مردمان دعوت به اشیه کند که علیه دیگران جنگ و بکنند و همین رنگ به شرک متهم کند. خود تمام این چیزا لاحق همین آقای مهامی وطن که داری این کاران کند دستور گیرید. ما به هر حال شورای همبستگی بلوچستان ائتلافی شیرا محکوم کند و همین رنگ مولانا کوهی هم بیانیه صادر کرد محکوم کند و تمام طوایف از جمله ریگی و از جمله جوانان هم بیانیه صادر کرده و این قضیهش محکوم کرده و ما از تمام مردم بلوچستان دستبندی کنیم که در این شرایط مولانا و دیگر دلسوزان تنها مهلند. باز منتوارم که شما هر دو واجان مهیم سرخوش و واجه عبدالرؤوف ملازعی و شما بینندگان عزیز بسیار سپاسگزارم از عنایت شما و توجه شما. به امید روزهای خوش برای همه مردم و مردم بلوچستان ستم دیده و به امید پیروزی حق بر باطل. یا حق. خدا حافظ.